سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم تا زمانی که شوق چیزی در دلتون زنده هست خداوند اون رو نصیبتون بکنه تا بتونید ازش لذت ببرید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، تحصیلی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنه. قتل این خسته به شمشیر تو تقدیر نبود، ورنه هیچ از دل بیرحم تو تقصیر نبود. من دیوانه چو زلف تو رها می کردم، هیچ لایق ترم از حلقه زنجیر نبود. یا رب این آینه حسن چه جوهر دارد، که در او آه مرا قوت تأثیر نبود. سر ز حسرت به در میکده ها بر کردم، چون شناسای تو در صومعه یک پیر نبود. نازنین طرز قدت در چمن ناز نرست، خوشتر از نقش تو در عالم تصویر نبود. تا مگر همچو صبا باز به کوی تو رسم، حاصلم دوش به جز ناله شبگیر نبود. آن کشیدم ز تو ای آتش هجران که چو شمع، جز فنای خودم از دست تو تدبیر نبود. آیتی بود عذاب انده حافظ بی تو، که بر هیچ کسش حاجت تفسیر نبود. خب دوستان، بعد بگم این غزل حافظ در زمان تبعید ایشون به شهر یزد و به یاد شاه شجاع سروده شده. با اینکه شاه شجاع بود که حافظ رو به یزد تبعید کرده بود، اما حافظ میگه من با شمشیر تو به قتل نرسیدم، چون تقدیر الهی اینطور بوده، وگرنه دل بیرحم تو در کشتن من کوتاهی نکرد. و بعد از اون میگه من در عشق تو همچون یک دیوونه بودم و بعد از رها کردن زلفت لایق زنجیر بودم. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه سعی کنید خواسته هاتون رو در مسیر تعالی روحی و فکریتون پیش ببرید. ثروت اندوزی، مال دنیا و دنیا پرستی باعث سعادت شما نمیشه، بلکه امور معنوی و روحی هست که به آرامش شما کمک میکنه. غم و غصه را از خودتون دور بکنید و سعی کنید حسرت زندگی دیگران رو نخورید. و این رو بدونید که اگر اتفاق مثبتی در زندگیتون بیفته، نتیجه تلاش ها و پشتکار شما هست. پس اگر به دنبال زندگی بهتری هستید، باید تلاش بیشتری هم از خودتون نشون بدید. حافظ میگه از همه چیز و همه کس خسته و رنجور شدید، ناراحتید و روزگارتون رو با آه و ناله کردن میگذرونید. باید بدونید که مقصر خودتونید که همه چیزتون رو از دست دادید. شما شایسته و لایق داشتن همه چیز بودید، اما در حال حاضر با حسرت فکر روزهای گذشته رو میکنید. دست از آه و ناله بردارید و برای فراموش کردن غم به هر چیز و هر کسی پناه نبرید. حال روحی مناسبی ندارید، احساس پیری بهتون دست داده. همه میدونن که شما در عذاب و در ناراحتی هستید، ولی کسی بهتون کمک نمیکنه. پس توی این شرایط باید یاد بگیرید که فقط به خودتون متکی باشید و از خودتون یک آدم قوی بسازید. خودتون باید به خودتون کمک کنید و به تنهایی از پس کارهاتون بر بیایید و به خدا توکل کنید تا بتونید همه چیز رو از نو بسازید.
دوستان، حافظ میگه ظاهراً اسیر و گرفتار یک موضوع احساسی شدید که این موضوع زندگی شما رو زیر و رو کرده و تاب و تحمل این وضعیتی که درش گرفتار هستید رو ندارید، اما باز هم طرف مقابلتون رو دوست دارید و حاضر نیستید که ازش دست بکشید. در واقع اگر در چنین شرایطی هستید، بهترین چیزی که میشه به شما تجویز کرد اینه که سعی کنید کمی به اعصابتون مسلط باشید و تا اونجایی که میتونید مشکلات رو با صبر و حوصله از راه بردارید و کمی منطقی با مسائل برخورد بکنید. به جای اینکه احساساتتون رو بیش از حد درگیر مسائل بکنید، چشمتون رو به حقایق باز بکنید، حقیقت رو بپذیرید و عاقلانه پیش برید و تصمیم بگیرید. ظاهراً موردی براتون پیش اومده که چیزی رو از دست دادید. حالا این چیز میتونه مالی باشه، میتونه احساسی و شخص باشه، میتونه کاری باشه، با توجه به نیتی که دارید. و این موردی که از دست رفته از فکر و ذهن شما و خانواده‌تون بیرون نمیره و خودتون رو درگیر این موضوع کردید، ناراحتید. این اتفاق بر اثر یک اشتباه پیش اومده و در حال حاضر نمیتونید چاره‌ای برای کارتون پیدا بکنید. بهتره کمی رها بکنید این موضوع رو و بسپارید به دستان خداوند و ناامید نشید. امید داشته باشید به رحمت خداوند که به زودی همه چیز براتون به بهترین شکل ممکن رقم بخوره. دوستان، حافظ میگه تصمیم به انجام کاری دارید که سر دوراهی قرار گرفتید و دقیقاً نمیدونید که چه راهی رو باید انتخاب بکنید. در واقع یک مورد با دو راه پیش رو دارید اما نمیدونید راه درست کدومه. در واقع حافظ داره شما رو راهنمایی میکنه که در حال حاضر به نفع شما هست که کمی صبر بکنید و این نیت رو به تأخیر و تعویق بندازید. در حال حاضر مقدمات برای شما فراهم نیست و خودتون هم آمادگی لازم رو ندارید و همطور که گفته شد بهتره این نیت رو به تأخیر بندازید. حافظ میگه آرزوهای زیادی در سرتون دارید. تا الان هم سعی کردید همیشه سرتون تو لاک خودتون باشه، اما مدتی هست که فکرهای جدیدی به ذهنتون خطور کرده، اتفاقات جدیدی در زندگیتون افتاده. این اتفاقات رو به فال نیک بگیرید اما خیلی عجولانه قدم بر ندارید. سعی بکنید در هر کاری که قرار هست انجام بدید با تحقیق، با مشاوره و راهنمایی باشه تا خدای نکرده بیگدار به آب نزنید. و اگر در کاری که قرار هست انجام بدید، حالا این موردی که حافظ گفته در سرتون هست و باهاش مواجه شدید، ممکنه مورد احساسی باشه، ممکنه مورد مهاجرت باشه یا کاری و تحصیلی، با توجه به نیتی که دارید سعی کنید هم آینده نگری داشته باشید، هم با چند نفر افراد با تجربه مشورت بکنید. خیلی سریع سعی نکنید به یک نتیجه برسید و عجولانه تصمیم بگیرید. به امید خدا همه چیز براتون به خیر و خوبی پیش خواهد رفت. دوستان، حافظ میگه شما فردی زیرک، قوی، سیاستمدار، ثروت دوست اما افراطی و ولخرج هستید. با توجه به خصوصیات اخلاقی که دارید، حافظ میگه سعی کنید حس همکاری و حس عاطفه گرایی و عشق رو در خودتون تقویت بکنید و سعی بکنید کمی در زندگیتون تغییر ایجاد کنید، تغییرات مثبت که شما رو به سمت بهتر شدن و به سمت آرامش سوق بده.
این اواخر قدری درگیر اتفاقاتی شدید که شما رو کمی عصبی کرده. در واقع از شما یک فرد عصبی ساخته و خیلی اوقات در جمع خانواده‌تون یا در جمع دوستان صمیمیتون که قرار میگیرید با کوچکترین موضوعی از کوره در میرید و همین باعث شده که آدم‌ها از شما فاصله بگیرن. پس بهتره کمی خودتون رو اصلاح بکنید و همونطور که گفته شد حس همکاری، حس عشق و عاطفه گرایی رو در خودتون تقویت بکنید. در آخر هم دوستانی که نیت ازدواج و طلاق داشتن، باید بگم ازدواج و طلاق مقدماتش براتون فراهم میشه و اتفاق میفته. در مورد دوستانی هم که نیت تغییر شغل و مکان داشتن، باید بگم هم تغییر شغل هم تغییر مکان براتون رقم میخوره. باید منتظر خبرهای خوبی باشید. و دوستانی که نیت خرید و فروش داشتن، باید بگم خرید و فروش تفاوت چندانی برای شما نداره. باید ببینید کدومش براتون بهتره. رفقای جان، ممنونم که تا پایان این فال با دل و جان همراه بودید. حافظ زبان دل هاست. هر بیتش نوری برای دلهای جویای معنا. اگر این فال با حال دلت همراه شد، بدون که یک نشونه است. نشونه ای از آسمون دلت. دعوتت میکنم فالهای دیگه کانال رو هم ببینی. هر کدومشون قصه ای دارن. پیامی، نوری یا شاید پاسخی که مدت هاست دنبالش بودی. فراموش نکن تو لایق آرامشی که حافظ همیشه در غزلهاش ازش صحبت میکنه. تا دیدار بعد، با دلی سبک، نیتی روشن و امیدی در دل، بدرود.